سلام بچه‌ها، چطوری؟ خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. اولین ویدیوی بلند مدت توی کانال ما. اگه به چیزهای ترسناک علاقه داری حتما چنلمون رو سابسکرایب کن و بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. خب آنلیز کیه؟ اصلا از کجا اومده؟ آنلیز تو سال 1952 تو آلمان به دنیا اومد. خب آنلیز تا 16 سالگی یه دختر شاد و خوشحال بوده و یه زندگی خیلی عادی داشته، ولی تو این سال یه بیماری توی آنلیز شکل میگیره که تشنج میکنه. آنلیز رو میبرن به بیمارستان و حالش بهتر نمیشه. خب تا اینجا داستان کاملا عادی بود، ولی بعدش یه کشیش ادعا میکنه که آنلیز رو یه شیطان تسخیر کرده و این مریضی نیست. آنلیز به دکتراش هم میگه که اطراف خودش چهره‌های عجیب میبینه که بهش خیره شدن و هر جایی میره نگاه اونا رو حس میکنه. دکترها اونو میبرن طبق معمول پیش روانشناس. آنلیز به روانشناسش میگه که اون دائما صداهایی میشنوه که بهش دستور میدن کاریو که دوست نداره انجام بده. روانشناس بیماری آنلیز رو عزیانگویی تشخیص میده، ولی بعدش خانواده آنلیز اونو میبرن به جلسات جنگیری توی کلیسا. همینجور که پیش میرفت آنلیز روز به روز بدتر میشد حالش. اون اعضای خانواده‌شو فحش میداد، اونا رو کتک میزد، لباساشو پاره میکرد و حشره میخورد. گفته میشه روی آنلیز بالای 30 بار جنگیری انجام شده. اون هفته 2 بار روش جنگیری انجام میشد. قبل از این که بریم وارد جزئیات، من یه صدا پیدا کردم که گفته میشه برای آنلیز موقع جنگیری بوده. خب این صدا رو الان پخشش میکنم. خب بریم کلا این جزئیات رو یه بررسی کنیم. از نظر من، از نظر دکتری منظورمه، خب کاملا عادیه، میگیم اوکی اصلا این بیماری بوده یه همچین چیزایی. خب اینا اوکی، خب اصلا کار نداریم بهش. آنلیز با وجود اون ادعایی که کشیش داشت و اون رفتارایی که مثلا خانواده‌شو فحش بده، حشره بخوره، خود اونا رو خانواده‌شو کتک بزنه، دیگه چهره‌های عجیب ببینه، صداهایی تو سرش بشنوه، خب اصلا اینو واقعا اصلا طبیعی نیست طبق اون چیزی که اون کشیش ادعا کرده. به نظر من فکر میکنم آنلیز به خاطر اون شیطانی که اونو تسخیر کرد مرد. و این که خب وقتی داشت میمرد میگفتم ماما من میترسم. خب اصلا یه چیز خب خیلی عادی نیست قبل اینکه مثلا بمیره اینو به مامانش بگه. به نظر خودم این داستان کاملا واسه اون شیطانه بوده و آنلیز به خاطر اون مرد. خب بچه‌ها رسیدیم آخر ویدیو. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما چنلمون رو سابسکرایب کنین اگه به چیزهای ترسناک علاقه دارین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.